سلام، خوب هستین؟ آقای مهران قفوریان و سیامک انصاری، یه من میگم اشکال نداره کارشون، ولی مردم میگن آقای خطایی کردن که به نماد ملی بی احترامی کردن. نماد ملی حالا چیه؟ یکی پرچم کاویانیه. پرچم کاویانی چرا نماد ملیه؟ چون ایران در دو دوره خیلی باشکوه بوده، پیشرفتمون زیاد بوده. یکی 2500 سال پیش بوده، زمان هخامنشیان بوده. یکی هم زمان خسرو پرویز بوده، زمان ساسانیان بوده. بعد پرچم ساسانیان همین درفش کاویانی بوده. حالا درفش یه معنی داره، من نمیدونم یعنی چی. و کاویانی هم که یعنی پرچم کاویانی، درفش کاویانی میگن. بعد نماد اینا پرچم کاویانی بوده. بعد هخامنشیان هم تو دوران خودشون تهران میبینین کوه، یه ذره کوه داره، این بالاش نگاه میکنین کوهه. بعد کوه ها پشتش شماله. بعد ولی نه، شیراز این پایین تر که میری طرف قم، از تهران میری قم، از اونجا میری پایین اصفهان. شیراز نه، کوهی نمیبینی، زمیناش صافه صافه. ایران هم که کشاورز بودیم، از اول ایرانی کشاورز هستیم ما. بعد به خاطر اون زمین صاف انتخاب کردن هخامنشیان، ایران خیلی پیشرفت کرده اون دوران. به خاطر همون رفت ایرانی اون موقع، شاهمون هم اون موقع کوروش کبیر بوده، 4 الی 5 تا پادشاه بوده اون موقع که کوروش کبیر رحمت الله علیه بزرگترینشون بوده، پر افتخارترین بوده، خیلی به ایران خدمت کرده. بعد اونا اونجا یه کاخ ساختن، کشاورزی میکرده. بعد ایران خوب بوده، کشورهای دیگه کشاورزی بلد نبودن، به خاطر اون از ایران گندم میخریدن. اون موقع گندم بوده، جو بوده. ایران اسب پرورش میداده، همه چی چمچی درست میکرده، اونا بقیه میومدن میخریدن. ایران 2500 سال پیش روم زیاد میخرید، خیلی قدرت داشتیم، پیشرفته بودیم. بعد اینا گفتن آقا این همه ما پول داریم، چیکار کنیم؟ بیایم اینجا یه دونه ما کاخ بسازیم. یه دونه کاخ ساختن که لعنت الله علیه اسکندر مقدونی اومد اینجا رو آتیش زد. بعد این کاخ الان به جا مونده هاش هست تو شیراز، بهش میگن تخت جمشید. بعد این اسبا هست، یه ستوناش سرش اسب بوده، دو سرش اسب بوده، سر ستون دو سرش اسب بوده. این آقای غفوریان و انصاری اینا هست، این اسبا رو نمادشون رو مثلا عکسشون رو کشیدن با سنگ، بازی مانن دیگه، دارن میزنن. این بی احترام کرد اینو. به نظر من اینا اگه بخوان ایرانی ها اینا رو ببخشن، از این سرستونا به مجسمه سازا بگن تا درست کنن، بذارن تو این میدونای تهران. خوبه دیگه، اینا نباید ما افتخار میکنیم بهش. پس چرا تو خیابونامون از اینا نداریم؟ تو پارک همون 10 تا مجسمه چی میشه این سر بارو باسن که میزنن؟ اگه بی احترامیه پس 10 تا تو خیابونا باش. اگه آقایون اینو به نظرشون برسه خیلی خوبه. و این سر یه دونه هم کوروش کبیر منشور می نوشته میداده به شهرها. بعد از اونم اون الان اصلش تو سازمان ملل میگن تو نیویورک آمریکاست. از اونم کپی اونم درست کنید ممنون میشم، تو میدونهای تهران بذارین. افتخار ملیه دیگه، افتخار ما. این جبران میشه. شبه که نبوده، ولی حالا مردم هرچی بگن همون درست. اینو خواهش میکنم از یه آقای
طالبی تهیه کننده 10-20 هزینه درست کنه خیلی عالی میشه. ممنونم، قربان شما.